درود بر شما. به کانال شهر باران خوش اومدید. با یه ویدیو آموزشی دیگه با شما هستم. اگه تا کنون عضو این کانال نشدید کانال را سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله را بزنید تا ویدیوی بعدی من به اطلاع شما برسه. طرز تهیه ماست. مواد لازم: شیر پرچرب 4 لیتر، ماست 8 قاشق معادل 250 گرم. من شیر رو ریختم تو قابلمه. ابتدا شعله‌ش رو زیاد کردم تا به جوش اومد. وقتی که جوش اومد شعله رو کم کردم و نیم ساعت بهش زمان دادم تا بجوشه و آب داخل شیر تبخیر بشه و سطح شیرمون هم کم میشه. شما کناره قابلمه رو نگاه کنید، ببینید سطح شیر رفته پایین تر. همینقدر کفایت میکنه. وقتی که این آبش بخار میشه باعث میشه که ماستمون سفت‌تر در بیاد. نیم ساعت تموم شد. الان شعله گاز رو خاموش کردم. حالا به شیر فرصت میدم که خنک شه. منتها نباید اجازه بدم که کاملا خنک شه. باید بیام هر از گاهی چک کنم دمای شیر رو. اگر انگشتم رو فرو کردم داخل شیر و انگشتم رو سوزوند، یعنی زمان مناسبی نیست. هر وقت که انگشتم رو فرو کردم فقط انگشتم گرم شد، یعنی زمان مناسبی هستش که ما بخوایم ماست بزنیم. به شیر زمان دادم تا خنک شد، منتها نه کامل. حالا با دست چک میکنم. ببین الان زمانی مناسبی هستش که من بیام ماست بزنم. هیچ وقت ماست رو مستقیم از توی یخچال نیارین وارد ظرف شیرتون بکنید. توی کاسه بریزین یه مقداری از این شیر به اندازه چند تا قاشق میریزیم توی ماستمون. حالا با یه قاشقی اینو میزنیم تا مایه کاملا مخلوط بشه با شیرمون. همون قدری که مخلوط بشه کافی هستش. نیاز نیست که خیلی بزنیم، چون من دیدم که بعضیا خیلی این مایه شیر رو میزنن. خیلی نیاز نیست، همینقدر کفایت میکنه. حالا من اینو خالی میکنم توی ظرفی که میخوام توش ماست بزنم. خب دیگه این ظرف رو جاشو ما عوض نمی کنیم، همینجور میمونه به همین صورت تا 5 ساعت بگذره. در ظرف رو هم کیپ نمی کنیم، فقط به این صورت روش قرار میدیم. تا 5 ساعت بهش دست نمیزنیم. روش رو با یه پارچه میپوشونیم که جاش گرم باشه. 5 ساعت گذشت، ماستمون آماده شده. من ماست رو بدون اینکه درش رو بذارم همینجوری میذارم توی یخچال تا 24 ساعت هم قاشق بهش نمیزنم. بعد از 24 ساعت خواستم استفاده کنم قاشق بزنم توش، حتما همش بزنید، چون وقتی که هم نمیزنید توی ماست آب میندازه. بعد خیلی ها رو من میبینم که آب ماست رو میریزن دور، فقط اون قسمتی که سفت هستش اون رو میل میکنن و این بدترین کار هستش، چون که اون آب ماست خودش سرشار از ویتامین هست. یه هم بزنید بهش بعد استفاده کنید.
از اینکه تا پایان ویدیو را دیدید از شما سپاسگزارم. اگه از این ویدیو خوشتون اومده اونو لایک کنید و اگه تا کنون عضو این کانال نشدید کانال را سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله را بزنید تا ویدیو بعدی من به اطلاع شما برسه. خدا نگهدار.